سلام دوستان، میریم واسه باز کردن انجین موتور 70 سی سی کویر جترو و هوندا. دوستان با هم باشیم تا آخر فیلم. مرسی. برای باز کردن انجین موتور 4 تا مهره شماره 6 که با آچار 10 باز میشه باز میکنیم و میریم سراغ در پوش دنده زنجیر تایم با بوکس 10 یا آچار 10 باز میکنیم. دوستان اگر کیفیت نداره شرمنده، مدل گوشیم پایینه. درب سیلندر رو باز میکنیم. یه دونه واشر داره، واشر کاغذی. بریم واسه باز کردن دنده زنجیر تایم و یه دونه پیچ شماره 6 که با آچار 10 یا بوکس 10 باز میشه باز میکنیم. دوستان سعی کنید پیچایی که باز میکنید تا آخرین رزوه با آچار باز کنید، نکشید بیرون. مخصوصا اگه کارتر آلومینیومی باشه، حدیده ها نازکه، زود میان بیرون، هرز میشن. موتور رو میچرخونیم برای باز کردن دنده زنجیر تیم بالای سرسیلن. دوستان 3 تا پیچ داره که معمولا با بوکس 8 باز میشه. وقتی میخوایم پیچ ها رو باز کنیم، چون جایی ثابتی محرکی محکمی نیست، سعی کنید آهنربای خودش رو سر جاش بذاری یا اگر هست محکم بگیرید که بتونید باز کنید. من یه آچار درست کردم که آهنربا رو بگیره، تصمیه چیزی نبود. پیچ ها رو باز میکنیم. وقتی پیچ ها رو در آوردیم، میریم سراغ سفکن زنجیر که با بوکس 17 باز میشه. سفکن زنجیر رو هم باز میکنیم. با یه پیچگوشتی یا چیزی نوکتیزی دنده زنجیر رو در میاریم. دنده زنجیر جنسش خوب بود، خراب نشده بود. زنجیر رو میکشیم پایین. دوستان یه دونه پیچ داخل سیلندر است که دنده زنجیر سیلندر رو میگیره. این دنده زنجیر معمولا جنسش پلاستیکیه که صدا نداشته باشه. دنده پلاستیکی ها صدا ندارن. و سرسیلند رو جدا میکنیم. سرسیلند یه دونه واشر فلزی پلاستیکی کاغذی داره با چند تا بوش. من تو پیجم اوراق کردن و جدا کردن قطعات سرسیلند رو گذاشتم، میتونید نگاه کنید. میریم سراغ بقیه داستان. دنده پلاستیکی رو در میاری و زنجیر رو بیرون میکشید. دنده کاملا خورده شده به علت بیروغنی، روغن نبود داخلش. یه دونه پیچ سیلندر داره، اونم با آچار 10 باز میکنیم. پیچو که باز کردین با یه ضربه کوچیک به سیلندر میزنی و سیلندر رو در میاریم. داخل سیلندر یه دونه اورنگی هست که این جای دریچه برگشت روغنه که از سر سیلندر به پایین میاد. میریم سراغ پیستون با یه اسپیک نوکتیز یا چاقو یا
خار گژمپی ما در میاریم. چند تا ضربه با پیشگوشتی یا هر چیزی به طرف مقابل گژمپی میپستون ضربه میزنیم. دوستان گویا این روغن داخلش نبوده و شاتون با گژمپیم درگیر شده. حالا ما چند تا ضربه میزنیم ببین در میاد یا نه. نه فکر نکنم، نه در نیومد. و میریم واسه اوراق کردن موتور، در آوردن شاتون موتور. برای در آوردنش، اوراق کردنش، اول در یه درب کلاژ رو باز میکنیم با آچار 8. میریم سراغ پیچای دورش رو کامل باز میکنیم. با چند وقتی در آوردیم پیچا رو با چند تا ضربه میکشیم بیرون. این هم درب کلاژ موتور 70 سی مونه. اصلا روغن داخلش نبود. جنس قدیمی جنسش خوب بود و یعنی الان ترکیده بود. دوستان این هم از این. میریم سراغ قیفی یا درب صفحه کلاژ یا درب چهارشاخ کلاژ. با پیچگوشتی 4 سو باز میشه. اگه باز نشد با یه سنبه یا پیچگوشتی ضربه بزنید تا باز بشه. دوستان برای اگه چرخید یا یه دونه پیچگوشتی داخل شاتون پیستون میذاری یا یه اسپیک یا دنده مقابل را بین دنده دیکس و صفحه کلاژ میذاریم که تکون نخوره، بتونیم پیچا رو باز کنیم. وقتی پیچا رو باز کردید با چکش با چیزی ضربه میزنید که درب دیکس باز بشه. درب دیکس یه دونه واشر کاغذی داره، یه دونه فنر و یه دونه بوش تو خالی برای اهرم کلاژ. بوش و بولبرینگاش سالم بوده ولی کلی این قطعات میره واسه شستشو تمیز بشه. اگه ایرادی داشت اون موقع میفهمیم. و یه دونه پیچ چاسوخور که آچار مخصوصشو داره، آچار قیفی بهش میگن. داخل این پیچ یه دونه خار لبه‌گیر هست که وقتی پیچو باز کنی باید اون خارا رو برگردونی که من بهتون نشون میدم. دوستان این خار است. موقعی که پیچو صفر کردی یه دونه از این لبه ها رو برمیگردونی که پیچ شل نشه. اینم دیکس و صفحه کلاژشه، چهارشاخشه. دوستان برای باز کردن این یه دونه خار بلند داره. این خار بلند با یه پیچگوشتی اهرم میکنی، لبه رو میزنی بیرون. زیاد کار خاصی نداره. چند طرفش آوردی بیرون مواظب باشید نپره تو چشماتون، خدایی نکرده اتفاقی بیفته. دوستان صفحه کلاژ اینا 2 تا فلزی داره و 2 تا کاهچویی داره با 4 عدد فنر هم که زیر صفحه کلاژ پایینی میخوره. بستن این هم تو پیجم واسهتون میذارم، حتما ببینید. یه قلق خاص داره واسه جا زدنش. اینم دنده دیکس پشت گیری بوکسه. این هم با شستشوشه تا عیب ایراد پیدا بشه. ولی جنس‌ها قدیمی جنس‌های خیلی عالی هستن. این هم دنده بزرگ دیکس هست. برای باز کردنش یه دونه خار داره که با خار باز کن خارشو در میاریم. اگه چاقوی چیزی هم داشته باشید میتونید در بیارید و راحت میاد بیرون. حدوداً یه 200 گرم یا 300 گرمی وزن داره.
و میریم سراغ شافت پدال دنده. دوستان این شافت دنده است، این برای این دنده که عوض میکنه این قطعه است و یه دنده است اگه موتورتون خلاص نمیشه، جا نمیره، این دنده ای که من دارم باز میکنم یه دونه فنر داره، احتمال داره سر دنده کچل شده باشه یا خوردگی داشته باشه. فنرش سالمه، با یه دونه پیچ شماره 6 بسته شده. شافت دنده رو میکشیم عقب، از بین توپی و بیرون میاریمش. اگه نیومد یه چند تا ضربه از زیر بزنید میاد بیرون. اینم شافت دنده است که به توپی وصله. میریم دوستان سراغ فنر هندل. این توپیه که با یه دونه پیچ بسته است. این هم پمپ روغنه. فعلا با پمپ روغن ما کار نداریم، میخوایم میلنگ رو در بیاریم. میریم سراغ هندل و فنر هندل. هندل یه دونه خار داره که با خاردرار یا چاقو بازش میکنیم. این خار نگه دارنده است و یه دونه شاخکی داره که بالای فنر هندل جا میگیره و بعد فنر هندل. دوستان وقتی هندل شل میشه میفته پایین، این فنر شکسته است. مشکل این فنره. موقعی که میخواستین جا بزنید حتما این فنر رو تعویض کنید، به ریسکش نمیارزه. برای باز کردن پوست کارتر موتور رو برمیگردونید و پیچایی که شماره 8 آچار 8 میخوره یا بوکس 8 باز میکنیم. وقتی که باز کردیم یه دونه پیچ آلنخور شماره 6 هست که این برای دنده شماره. دوستان وقتی موتور خلاصه این آلارم میده به کیلومتر که چراغ سبز باشه، یعنی موتور تو دنده نیست. با آچار آلن باز میکنیم و یه دونه واشر فنردار که به سیم کشی وصل میشه رو در میاریم با یه دونه اورنگی که زیرش. موقعی که خواستیم کارتر رو جدا کنیم با یه ضربه به زیر کارتر، یه جای مخصوص نزدیک پیچا داره، میزنیم که از هم جدا شه. اگر چسبی داشته باشه از هم جدا شه و درب کارتر رو از هم جدا میکنیم. کل گیری بوکس به در بالایی وصله، یعنی خاری چیزی داخلش نیست که به کارتر پایین باشه. اول میریم سراغ شافت هندل. شافت هندل رو بیرون میاریم، یه دونه واشر صاف ساهنده هم زیرشه، پشتش چیز واشری نبود، بولبرینگاش سالم بود، نشکسته بود. اینم میلنگش و شاتونه. اینم بوش درب میلنگه که پشت درب کلاج میخوره و بولبرینگای میلنگ. دوستان شاتون قفل شده تو گژن پیستون قفل شده، باید بدیم تراشکار یا با پرس در بیاریم. اون شاتون باید کلا تعویض بشه. اینم گیری بوکسه. گیری بوکس رو که بکشیم بیرون میاد بیرون، ولی چون الان خوش شده یا هرچی 2 تا ضربه که زیرش بزنی کلی گیری بوکس میاد بیرون. الان درگیره با بولبرینگای زیر، 2 تا ضربه که بزنید میاد بیرون. دوستان اینم باز کردن انجین. منتظر کامنت های قشنگ تو هستم. کلی آموزش گذاشتم تو پیجم، میتونید ببینید. لایک های قشنگ تو فراموش نشه. دوستان اگه کیفیت تصویربرداری خوب نیست شرمنده، مدل گوشیم پایینه، امیدوارم بتونم جبران کنن در فیلم های بعدی. مرسی.